آقای فرهاد جبارخیل از کانادا 500 دلار کمک روان کرده بودن. شاغل فرهاد جبارخیل دی کانادا نه 1500 دلار لجلی و چیزا قاری سکتور که 100 دلاری 100 دلار قاری سکت 200 دلار 300 دلار 400 دلار 500 دلار. آقای صالح محمد افضل از کالیفرنیا 60 دلار روان کرده بودن. شاغل صالح محمد افضل دی کالیفرنیا 800 دلار لجلی او که من با قاری سکت میسپارم. 100 دلار قاری سکت 200 دلار 300 دلار قاری سکت 400 دلار 500 دلار قاری سکت 600 دلار. حالا پول افغانی که کمک دریافت کردیم به قاری سکت میرسانم، امانت به قاری سکت میرسانم. خانم سوسن ودان اگر درست تلفظ کنم از استرالیا 70,000 افغانی کمک روان کرده بودن. سوسن ودان در استرالیا نه 70,000 افغانی لیجلی و ازاری است. 1,000 قاری سکت 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 ای 70. آقای پروین مرادی دی ناروی نه سروش زره 108 افغانی لیجلی و خانم پروین مرادی از ناروی 24,196 افغانی ارسال کردن که 24,200 تسلیمشان میکنیم. 1,000 قاری سکت 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24,196 روان کرده بود. 200 میدیم. ای 100 ای 200. شاغل محمد خالد دی نروژ نظر افغانی لیجلی و 9,000 افغانی آقای محمد خالد از نروژ. قاری سکت 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 این 9,000. هموطنان عزیز، تا این تاریخ این کمکی بود که من دریافت کردم. خوشبختانه بیش از آن چی که مصرف شفاخانه خواسته بود 1,500 تا 2,000 دلار
ما تقریبا بیش از 3 برابر اگر اشتباه نکنم کمک برایشان شد. 5494 دلار دفعه قبلی که به افغانی میشد 3,73650 و امروز هم 500 دلار یکی کمک شد، 600 دلار دیگر کمک شد. این 500 و 600 اگه اضافه کنیم در دلار 5495، 500 دلار اضافه کنیم 6600 دیگر اضافه کنیم تقریبا بیش از 6600 دلار کمک شد و به افغانی هم 70,000 افغانی یک کمک شد امروز و 24200 افغانی دیگر کمک شد و 9000 افغانی هم دیگر کمک شد. بیش از آن که مصرفی شفاخانه گفته بود، افغانای ما لطف کردن، مهربانی کردن، پول روان کردن، اما این نیاز است بهش، به خاطر که بعد از عملیات مادرش، خودش، خواهر ما اینا باید غذای درست داشته باشن. اگر شیر به مثال شیر مادرش باید تغذیه درست کند، جایشان خوب باشه، کدام چیز نیاز داره بعد از عملیات. این کمک هایی است که واقعا برای اسما جان لازم و نیاز بود. خوشبختانه 3 برابر کمک جمع شد. هموطنان عزیز، سرک وسترن یونیون تا مجبور نباشین روان نکنین، به خاطر که بیش از 3-4 حواله را در یک ماه اجرا نمیکنن. ما 4 حواله را در یک ماه که بگیریم، پنجمش اجرا نمیکنن. بنابراین هموطنان ما که از سرک وسترن یونیون پول روان میکنن باید از بانک خود پرسان کنن. بسیار وقتا پولشان برگشت خورده و ما نگرفتیم. شما حتما با وسترن یونیون در تماس شوین که پول شما اگر برگشت خورده پول خود شما بگیرین دوباره و اگر خواستین دوباره ارسال کنین برای هموطنان کمک میکنیم خوب، اگر نخواستین ارسال کنین حداقل پول شما در جیب وسترن یونیون نرود. تلاش کنین که از طریق مانیگرام کمک روان کنید و مانیگرام هم مثل وسترن یونیون است، عین سیستم است، اما مانیگرام در افغانستان یک سیاست پولی دارد که محدودیت ندارد. ممکنه که 100 حواله به نام یک نفر بیاید، از طریق مانیگرام اجرا می شود. از طریق بانک هموطنان عزیز کمک روان میکنید باید حتما من در جان بگذارید که ما به این تاریخ این مبلغ روان کردیم تا من بتوانم از بانک پرسان کنم که آیا این پول رسیده یا نرسیده. اگر پول رسیده در حساب من وارد شده یا نرسیده. بنابراین خوب است که شما وقت از طریق بانک روان میکنین به من اطلاع بدید که پول روان کردین، این مبلغ است، به این تاریخ روان کردین و برای کی روان کردین؟ برای معلول روان کردین، برای معسل روان کردین، برای بازمانده شهید روان کردین، برای افرادی که در سرک کار میکنن روان کردین، تا ما هم امانت شما را به افرادی که شما خواستین و گفتین برسانیم. بهترین راهش به نظر من از طریق حواله صرافی است. حواله صرافی سرای شاهزاده است، حواله صرافی مارکت هایدری است، حواله صرافی گلبهار سنتر است. گران وادوالو تاسک پیسی چلیجه لوملای دی وسترن یونیون دلاری حلیزلی و که چی ملیجه. زکه چی دری حواله ندیر وسترن یونیون په کابل یا دیو نوم او یو سره د پاره اجرا نکوي. د دې لپاره تاسو پیسې رسیږي، زه نشم کولای چې واخلم، هغه پیسې په وسترن یونیون پاتې کیږي. تاسو مهرباني وکړئ هرومرو د وسترن یونیون نه پوښتنه وکړئ چې پیسې ورکړي دي او که نه دي ورکړي. که پیسې بیرته برګشت خوړلي دي تاسو ولاړ شئ خپل پیسې واخلئ چې دا د وسترن یونیون په جیب پاتې نشي. هلې ځلې وکړئ چې د مانیګرام له لارې ولیږئ. مانیګرام هم لکه وسترن یونیون غوندې ده، اما توپیر دا ده چې په افغانستان کې مانیګرام هر څومره حوالات چې د یو سړی په نوم راشي هغه اجرا کوي. د صرافی لاری، د شاهزاده صرافی لاری، د گلبهار صرافی لاری، او همدارنګه د مارکت هایدری صرافی لاری، او همدارنګه نور صرافی هم جوړ شوی دي چې په برچی کې ده، په خیرخانه کې ده، په ارزان قیمت کې ده. دا مهم نه ده چې د کابل په کوم ځای کې ده. د صرافی لاری چې ماته ولیږي د حواله نمبر واخلئ، د صراف د شمیره لیکي واخلئ، د هغه د دکان نمبر واخلئ. زه پوهیږم چې دا زحمت ده. تاسو ته پیسې لیږئ هرومرو د ثواب لپاره لیږئ، کوم بله موخه نه لرئ. او موږ هم د ثواب لپاره دا وشو، حتی د خپل معاش د وزارت او د وکالت. هموطنان عزیز وقتی کمک سوال میکنین هدف شما حتما این است که ثواب و خدمت به مردمتان است، دیگر کدام هدف شما نداریم. ما هم که کمک شما را میرسانیم کدام هدف دیگر نداریم. میرویم پولتان میگیریم، مصرف وقت، مصرف تیل،
رفتن در مساجد توزیع کردن به شما در جریان است که من از وزارت پلان تمامی مشغولم و از وکالت تا زمانی که مجرد بودیم بیشترین قسمت فعلا که متأهل هستیم قسمتی از ماش خودمون تقسیم میکنیم. هموطنان عزیز، تنها هدفی که ما داریم و شما داریم این است که ذره مرهم روی زخم‌های هموطنان خود بگذاریم که خدای بغاری اسما جان عملیات چی دی اکتبر و شتم پلان شویدی و یالایشی اوس اسما جان موبیدی در دیر خط ثواب ده. اگر خدا خواسته باشد که عملیات موفق شود در 27 اکتبر تقریبا 2 روز بعد پیش بینی شده عملیات اسما جان بینایی خود پیدا کند. به نظر من از میلیون‌ها دلار و میلیاردها دلار هم ثوابش بیشتر است. دیر مننه، تشکر از توجه شما.